درود، وقتتون بخیر. خیلی خوش برگشتین تو این کانال. به درخواست شما ارزهای آینده دار بازار که میتونه سود خیلی خوبی بهتون بده رو تحلیل میکنیم و در قسمت‌های مختلف ویدیو نواحی که میتونه برای خرید و فروش این ارزها مناسب باشه رو بهتون میگیم. پس تا آخرش بمون با ما. همین. سلام دوستان، امیدوارم حالتون خوب باشه. مبینا مزروعی هستم، تحلیلگر بازارهای مالی. امروز قرار واچ لیستی از 4 ارز بیت کوین، اتریوم، تون کوین و نات کوین رو براتون تحلیل کنم. خب اول میریم سراغ ارز بیت کوین. در تایم فریم روزانه و بلند مدت رمز ارز بیت کوین ما شاهد این هستیم که بعد از یک حرکت شارپ صعودی ما وارد یک ناحیه رنج شدیم و در بین اون چندین روزه که در حرکت هستیم و همینطور میتونیم ببینیم که در ناحیه رنج ما داریم تشکیل ساختار میدیم. یعنی چی؟ یعنی اینکه ما داریم سقف‌های پایین‌تر میزنیم، همچنین کف‌های پایین‌تر میزنیم. البته این کف دوباره به سمت بالا برگشته، اما سقف‌ها همچنان به سمت پایین‌تر هستش که اینها میتونن سناریوهای شکست ناحیه رنج باشه. اما با توجه به اینکه تایم فریم دیلی، تایم فریم معاملات بلند مدته، ما میریم توی تایم فریم 4 ساعته. در تایم فریم 4 ساعته ما شاهد این هستیم که یک خط روندی داشتیم، یک کانال صعودی داشتیم که این کانال به سمت پایین شکسته شده تا ناحیه 59 و 60,000 اومده و مجددا به سمت بالا برگشته و به عبارتی به ناحیه 64,000 دلار پول بک داشتیم. در میانه ناحیه‌ای که براتون مشخص کردم در تایم فریم 1 ساعته ما شاهد یک ناحیه مقاومتی هستیم که در این ناحیه مقاومتی روند چندین بار به این ناحیه برخورد داشته و در نهایت به سمت ناحیه 64,000 دلار حرکت کرده و مجددا به سمت ناحیه برگشته. در این ناحیه ما میتونیم با دیدن تاییدیه و کیبار روی این خطی که براتون مشخص کردم 61,000 دلار به سمت بالا معاملاتی رو تا 64,000 دلار داشته باشیم و در صورت شکسته شدن محدوده 61,000 دلار به سمت پایین میتونیم تا کف ناحیه معاملات سلی رو داشته باشیم و در اندیکاتور RSI هم ما با گرایی نمیبینیم و روند به صورت ملایم در حال حرکت روی خط RSI هستش و نمیتونیم بگیم که ازش دوره و برای برگشتن به سمتش میتونیم شاهد این باشیم که حرکتی رو به یک سو داشته باشیم. خب میریم سراغ اتریوم در تایم فریم روزانه بعد از یک حرکت ریزشی داخل یک ناحیه فشردگی قرار گرفته که در تایم بلند مدت معامله‌گران باید صبر کنن که این ناحیه به یک سمت شکسته بشه تا ببینیم که چه اتفاقی میفته. اگر که به سمت بالا شکسته بشه تا میانه فیر ولیو گپ و ابتدای فیر ولیو گپ که میانش ناحیه 2879 دلار و در ابتدای ناحیه فیر ولیو گپ میشه 3226 دلار هستش و اگر به سمت پایین شکسته بشه ما به اندازه فیر ولیو گپ گام دومی رو طی خواهیم کرد. دوستان عزیز، در جهت رشد کانال خودتون ممنون میشیم بابت لایک، سابسکرایب و کامنت های شما. لطفاً اسم ارزایی که تحلیل و خبری مهمش رو لازم دارید به انگلیسی تو قسمت کامنت با ما به اشتراک بذارید. در تایم فریم 4 ساعته چیزی که ما میبینیم 2 ناحیه هست و این نواحی در تایم فریم 4 ساعته نمیتونه به ما ورود معاملاتی بده. تایم فریم 1 ساعته این ناحیه گسترده تر میشه و ما میتونیم دیدگاه بهتری رو نسبت به چارت داشته باشیم. در تایم فریم 1 ساعته میبینیم که ناحیه به سمت کف خیلی تمایل بیشتری داشته و برخورد داشته. در صورتی که این ناحیه به سمت پایین شکسته بشه ما میتونیم تا کف فشردگی معاملات رو داشته باشیم و در صورت حالا شکسته شدن فشردگی میتونیم تارگت های کوچیکی رو با شکسته شدن فشردگی برای معاملات کوتاه مدت داشته باشیم. و اگر که ناحیه‌مون به سمت بالا شکسته بشه در میانه فیر ولیو گپ داخل خود فشردگی که میشه این قسمت که 2579 دلار هست یک معامله میتونیم داشته باشیم و تارگتمون باشه و بعد از شکسته شدن این ناحیه هم میتونیم تا ناحیه 2632 دلار تارگت دوم ما باشه.
میریم سراغ ارز تون کوین در تایم فریم روزانه میبینیم که یک کف بسیار قوی داره که این کف برخورد داشته و شکسته نشده و تا حدودی تشکیل یک الگوی کاپ رو ما میبینیم، اما این کف انقدر قوی بوده که نتونسته بشکنه و دوباره به سمت بالا هدایت کرده معاملات ما رو. اگر که این سقف‌ها شکسته بشه ما میتونیم برای تایم فریم بلند مدت تا سقف $6.91 و در صورت شکسته شدن این ناحیه هم تا سقف نهایی $8.17 معاملات رو داشته باشیم. در تایم فریم کوتاه مدت ما شاهد یک فشردگی مثلثه کاهشی هستیم که این مثلث کاهشی اگر به سمت پایین شکسته بشه ما دوباره اون کف قوی که در تایم فریم روزانه گفتیم رو داریم و باید که ببینیم این کف به پایین شکسته میشه یا نه و در صورتی که به سمت بالا شکسته بشه مجددا ما اینجا یک گپ یک طرفه یا همون فیر ولیو گپ رو داریم که تارگت ابتدایی 69 سنت و تارگت دوم ما $5.82 باشه و داخل RSI هم ما واگرایی مشاهده نمی کنیم. همچنین همطور که میبینید روند به شکل ملایمی در حال حرکت روی خط RSI هستش. و ارز نات کوین ما برای ارز نات کوین توی تایم فریم 4 ساعته چون ارز نوپاییه و تایم فریم روزانهش برای ما نمیتونه دیدگاهی ایجاد کنه. تایم فریم 4 ساعته شاهد این هستیم که از یک ناحیه نات کوین خارج شده و تا محدوده 1 سنت تا 99 تا 1 سنت حرکت کرده و مجددا به دلیل وجود یک مقاومت در گذشته بازار به سمت پایین برگشته و یک کف تاریخی نات کوین که مدت طولانی به این کف واکنش نشون میده رو داشتیم و این کف دوباره تونسته نات کوین رو به سمت بالا برگردونه. در تایم فریم 1 ساعته در چارت نات کوین ما شاهد یک مقاومتی هستیم در میانه این ناحیه که در میانه گپ یک طرفه هم هست و مقاومت 83 هست و تونسته نات کوین رو به سمت پایین برگردونه. یه ناحیه حمایتی داریم که مدتی نات کوین رو بشکنه. اگر این ناحیه شکسته بشه به سمت پایین ما دوباره به اون کف تاریخی برمیگردیم که چندین روزه نات کوین نتونسته اون رو بشکنه و محدود حمایتی قوی برای اون بوده و میتونه دوباره به سمت بالا برش گردونه. و اگر که این سناریوهای صعود رو ما داشته باشیم میتونیم معاملات لانگ رو به سمت بالا تا سقف 84 و در نهایت تا ابتدای فیل ولیو گپ که 88 هستش داشته باشیم. امیدوارم که این مطالب براتون مفید واقع شده باشه و اگر که ارزی هست که شما تمایل به تحلیل اون دارید میتونید برای ما کامنت بذارید و ما تحلیل اون ارز رو داخل کانال یوتیوب براتون قرار میدیم. امیدوارم موفق باشید. خدا نگهدار. درود، وقتتون بخیر. خیلی خوش برگشتین. تو این ویدیو به درخواست شما میپردازیم به تحلیل آموزشی ارز پرسر و صدای این روزا یعنی تون کوین. همیشه باید بدونی رو چی داری سرمایه گذاری میکنی. این ارز مستقیما ارز خود تلگرام نیست اما مورد حمایت تلگرامه. تقاضا برای تون کوین خیلی زیاد شده چون کاربرد تلگرام زیاد شده و تمام پرداخت‌های تلگرام هم با استفاده از این ارز صورت میگیره. بلاکچین این ارز از نوع اثبات سهام با کارایی بالا و غیر متمرکزه. این سه تا ویژگی تو دنیای امروز خیلی مهم و ارزشمنده. از دلایل دیگه محبوبیت این ارز سرعت بالا و کارمزد تراکنش‌های ارزونشه. تون کوین برای پرداخت هزینه تراکنش، اداره بلاکچین تون، رأیگیری توی برنامه‌های تون، ارائه جوایز اعتباری، استیکینگ و پرداخت هزینه کالا و خدمات مورد استفاده قرار میگیره. این شبکه با افزایش مقیاس پذیری به کاربرا این امکانو میده که بتونن تراکنش‌های خودشون رو بدون محدودیت انجام بدن. یعنی این شبکه میتونه هزاران تراکنش رو در عرض چند ثانیه پردازش رو تایید کنه. در ادامه با ما همراه باشید با یکی از سبک‌های برتر تحلیلی. تو این کانال خبرهای مهم بازار، داده‌های آنچین و تحلیل ارزهای برتر بازار رو در سبک‌های مختلف براتون به اشتراک میذاریم.
تو 2 تا ویدیویی که رو صفحه بهشون اشاره شده تحلیل ارزهای برتر با سبک‌های مختلف و تحلیل خبرهای مهم بازار رو براتون به اشتراک گذاشتیم. خب به پایان اومد این دفتر، حکایت همچنان باقی است. امیدوارم مطالب براتون مفید واقع شده باشه. بدرود.